پناهگاه خروسان تماشاگر، جنگلی گسترده بر شمال، آن رعب نعره‌ها در فضای در همی انبوهت. آیا تناورترین درخت نیست وحشیترین کلام تو اینک؟ حرکت برگ است بر شاخه‌های جوان، بر شاخه‌های بلندت که از رفاقت انبوه شاخه‌هاست. بر جای استوار خاکستری نشسته، خاکستری از هر حریق که جاری است در قلب مشتعل ما. مگذار باد پریشان کند، مگذار باد به یغما برد از شانه‌های تو. خاکستری که از عصاره خون است. ای شیر خفته، ای خال کوبی بر سینه شهید، بر ساعدی بلند راه مجاهد. کینک متروک مانده شگفت، منویس با راش‌های جوان. این نیز بگذرد. جنگل گسترده در مه و باران، ای رفیق سبز بر جاده‌های برگ پوش بزرگت، بر جاده‌های پر از پیچ تاب تو. هر روز مردی به انتظار نشسته، مردی به قامت یکسر با چشم‌های میشی روشن، مردی که از زمان تولد عاشقانه می‌خواند ترانه سبز جنگل برای مردم شهر. مردی که زاده تجمع توست و هیمه‌های بی‌دریغ تو او را در فصل‌های سرد ادامه خورشید بوده است. جنگل پاکترین ردای طبیعت، حافظ عریانی زمین. اینک بگو که شیر دیگری خدای تو نیست. اینک بگو که شیر دیگر خدای تو نیست. و عنکبوت را فرصت آن است که تار تند بر پنجه‌های درنده. ای خفته در سکوت شبانه انبوه پریشانی خزان. جنگل پنهان، صفهای صاف درخت خیابان و خط سیر شغالان پیر. در تو هیچ نیست، در تو تجمع است و راه‌ها پیچاپیچ. هر جنبنده‌ای توان فرارش هست، ناپدید شدن در سپیده دمان. از نفیر وحشی بارود در لابلای تو حادثه است. پنهان شدن به ژرفای تو زیباست. جنگل تنها ترین رفیق وفادار، به انتظار کشتن دست شکارچی. ترجیح میوه‌های وحشی چشمانت بر نان سوخته، حرفی است تازه و نایاب. سردار سر و چشم پریشان ویران میان کما. اینک کمای تو تنهاست، کمای همهمه گرم، اجتماع نفس‌ها. سردار سر و چشم پریشان ویران میان کما. در من طلوع کن تا جنگلی شوم. ای سوگوار جدا مانده، سبزگونه ردای شمالیم. جنگل خفته خفته سر به گریبان بدون تکلم. مردی تبربدست، این قاتل رفاقت جنگل اعدام می شود با آن طناب تنین هیاهویت.
در آن زمان که میزند از پشت با ضربه تبر بر سینه ستبر سپیدار. جنگل غروب بود. وقتی صدای تبر آمد از پشت خانه‌ام، گفتم پلت فتاد. بنشست در خون سبز افق شب، ای ایستاده پریشان. شوقی هزار همهمه در دستهای تو بیدار. گریان مباش در این بهار، صدها هزار پلت پایدار خواهم کاشت. در قلب ناگسستنی برادری تو جنگل، آیا صدای همهمه برخاست؟ در شهر برگریز آیا گرفت آتش بیداد؟ انبوه سبزگونه زلفت در آن دقایق سرخ کوچک بزرگ در برفهای ضیاور. چشمش نشست به سردی و روح سبز جنگلیش میان قلب تو ویران شد. جنگل ای کتاب سبز درختی، با آن حروف سبز مخملیت بنویس در چشمهای ابر بر فراز مزاری متروک. باران، باران. قلب بزرگ ما پرنده خیسی است، بنشسته بر درخت کنار خیابان. در زیر هر درخت صدها هزار برهنه بیدار از تبر. جنگل ای کاش قلب ما میخفت بی هراس بر گیسوان درهم نمناک. ای کاش تمام خیابانهای شهر جنگل بود.